سلام، به بخش انگلیسی کانال نوردویچ خوش اومدین. I'm ستایش your language coach. من ستایش هستم از کانال نوردویچ و اینجام تا به شما کمک کنم انگلیسی رو قدم به قدم از سطوح مقدماتی تا سطوح پیشرفته تر یاد بگیرید. این ویدیو از ویدیوهای آموزش انگلیسی ما درباره گرامر هست. اگر یادتون باشه توی ویدیوهای قبلی راجع به گرامر سیمپل پست یا همون حال ساده صحبت کردیم و توی این جلسه هم قراره در ادامه جلسات قبلی نکات بیشتری رو راجع به این گرامر یاد بگیریم. اگر یادتون باشه جلسه گذشته یک سری ورب رو با هم تا اینجا تا ورب گیو بررسی کردیم و بهتون گفتم که توی ویدیو بعدی ورب های بیشتری رو از این پی دی اف با هم دیگه بررسی می‌کنیم. قصد ندارم دوباره براتون گرامر رو ریویو بکنم. اگر که گرامر سیمپل پست رو درست بلد نیستید لطفاً ویدیوهای قبلی منو ببینید. توی ویدیوهای قبلی مفصل راجع به اشکال مختلف این گرامر، اینکه کجا وازوور تو بی وازوور استفاده میشه، کجا مین ورب، چجوری منفی میشه، چجوری سوالی میشه، اینا رو همه رو توضیح دادم. توی این جلسه فقط الان دیگه قصد دارم این ورب های ایرگولار رو با هم دیگه بررسی بکنیم از لحاظ تلفظ و از لحاظ اینکه با هم دیگه راجبشون جمله بسازیم. پس با من همراه باشین. Let's get the ball rolling. خب اولین وربی که این جلسه بهش برمیخوریم و 19مین وربی که از جلسه گذشته در واقع مونده ورب go هست که ایرگولار وربه و شکل گذشتهش went میشه. go went. به چه معنا؟ رفتن. 19 they went to، یه ذره بزرگه یکم کوچیک‌ترش کنیم. They went to the party. نگاتیوش چی میشه؟ They didn't go to the party. They didn't go to the party. Number 20 فعل بعدی have و had، هم به معنی داشتن هم به معنی چیزی رو خوردن، مثل چای خوردن، غذا خوردن، به معنی نوشیدن و خوردن هر دو معنی میده. have had. My teacher had a cup of tea in the class. این منم، چون همش تو کلاسام یا چای میخوام یا قهوه وگرنه دیگه گلوم اصلا کار نمیکنه. My teacher had a cup of coffee. ببخشید cup of tea or cup of coffee فرق نمیکنه in the class. حالا نگاتیوش چی میشه؟ My teacher didn't have. مرسی، didn't با بیس فرم فعلمون. فعل بعدی hear به معنی شنیدن که خیلی فعل مهمیه چون بچه‌ها شکل پسش رو میگن heard در صورتی که اینطور نیست. hear heard. repeat. hear heard شنیدن. I heard you talking. من شنیدم که شما داشتین حرف میزدین. I heard you talking. شنیدم که شما داشتین حرف میزدین. She heard us talking. او شنید که ما داشتیم حرف میزدیم. Keep فعل بعدی keep به معنی نگه داشتن. kept گذشتهش. keep kept. I kept your secret. من راز تو رو نگه داشتم. I kept your secret. نگاتیوش چی میشه؟ I didn't keep your secret. فعل بعدی know به معنی دونستن. know the past form is knew. knew. I knew she isn't a good girl. من میدونستم که اون دختر خوبی نیست. I knew she isn't a good girl. این جمله‌ای که مامان ایرانی خیلی استفاده میکنن بر پسراشون. I knew she wasn't a good girl or I knew she isn't a good girl. میدونستم دختر خوبی نیست. تو به حرف من گوش ندی. You didn't listen to me. تو به حرف من گوش ندی. فعل بعدی leave به معنی ترک کردن و left گذشتهش. leave left. I left home. No. My brother left home at the age of 24. برادرم وقتی 22 ساله بود خونه رو ترک کرد. My brother left home at the age of 24. تو سن 24 سالگی خونه رو ترک کرد. lend به معنی قرض دادن. Her sister lent me some money. خواهرش به من یک مقدار پول قرض داد. Her sister lent me some money. فعل بعدی که فعل خوبیه let فعلیه که بچه‌ها یه جورایی هم اشتباه استفادهش میکنن. let که دو شکلش یکیه، هم سیمپل پستش هم
سیمپل پرزنتش همونطور که میبینید بیس فرمش. حالا خیلی از بچه‌ها اگه الان میخوام بگیم که مامانم اجازه نداد برم بیرون، چی میگیم؟ 26 My mom didn't. مامانم اجازه داد که برم بیرون. خبر مثبتشو بگیم. My mom let me to go out. درسته؟ نه درست نیست. Let me to go out. این to بچه ها اشتباهه. Let somebody do something. یعنی در واقع verb structureمون اینطوریه که میگیم let somebody do something، نمیگیم let somebody to do something. اینو تو فارسی ما چون داریم میگیم که مامانم اجازه داد که بیرون برم، این که رو تو ترجمه میکنیم در صورتی که اشتباهه. My mom let me go out. My mom let me study. For example, my parents let me travel. نمیگیم my parents let me to travel. اوکی، حواستون باشه let بدون to میاد. فعل بعدی lose به معنی گم کردن یا به معنی باختن و lost. lose lost. I lost my cell phone یا I lost، حالا I هی نگیم. My friend lost her cell phone. اگه بخوایم نگاتیوش رو بگیم چی میگیم؟ My friend didn't lose her cell phone. درسته. My friend didn't lose her cell phone. فعل بعدی make به معنی درست کردن، ساختن. The past form of that made. I made lunch for the family. I made lunch for the family. من برای خانواده غذا درست کردم. The next verb is meet. ملاقات کردن. meet. And the past form is met. meet met 29 I met her in a cafe. من اونو توی یک کافه ملاقات کردم. I met her in a cafe. خب بریم سراغ فعل بعدی که فکر کنم تا اینجا اومده بودیم دیگه، تا meet. اوکی. فعل بعدی pay به معنی پرداخت کردن. pay I pay و گذشته‌اش که میشه paid. خب چی میتونیم برش بنویسیم؟ فعل سیوممونه دیگه. I paid for the lunch. یا مثلا the woman paid for the lunch. The woman paid for the lunch. خانوم هزینه نهار رو پرداخت کرد. فعل بعدی دوباره مثل فعل let که بیس فرمش و سیمپل پستش با هم فرق نمیکنه، نه از لحاظ معنی، نه از لحاظ دیکتیشن، نه از لحاظ شکلی. put هست. put به معنی گذاشتن. اوکی. put یا اگر put on باشه به معنی پوشیدن. مثلا میخوام بگم که من کتم رو پوشیدم یا پدرم کتش رو پوشید. My dad put on his coat. پدرم کتش رو پوشید. حالا الان سوال میپرسید که خب ما این جمله رو ببینیم از کجا میفهمیم که این حال سیمپل پرزنت یا سیمپل پسته؟ خب خیلی ساده بچه، شما فقط این یه جمله رو نمیبینید، شما کنارش ادورب میبینید، شما دو جمله قبلش دو جمله بعدش میبینید، شما یه جمله رو تنهایی نمیبینید. اگر هم که دارید با یک آدمی صحبت میکنید، موضوع بحثتون اگر که راجع به دیشب باشه، خب این جمله راجع به گذشته میشه. اگر راجع به الان باشه، راجع به روتین باشه، اولا که اصلا راجع به روتین باشه که my dad وقتی داریم میشه puts on، فعلمون اسم میگیره. پس نگران نباشین، توی شرایط راحت متوجه میشین که زمان اون جمله در واقع simple present یا simple past. جمله بعدی، کلمه بعدی read که اینو قبلا هم داشتیم. pronounced read، شکل هم نوشته میشن ولی گذشتش read تلفظ میشه. 32 I read some books last month. من ماه گذشته چند تا کتاب خوندم. I read some books last night. این هم که دیگه اگر بشنوینش که متوجه میشین که اصلا این سیمپل پسته، اگر هم ببینینش از کانتکست، از محیط اون در واقع جمله متوجه میشین که زمانش. Next one is run به معنی دویدن. I ran out of the yard. من از حیاط دویدم بیرون. I ran out of the yard. Next one is say said. بچه این said نیست، اینو قبلا توی ویدیو دیگه بهتون گفتم. say said. Okay. 34 she said that
بلا بلا بلا، حالا هر چیزی به ذهنم نمیزه. she said that، اون گفت که she said that. اوکی. ورب بعدی فقط میخواستم اینو تاکید بکنم که تلفظش مهمه. ورب بعدی see saw. see saw. اوکی. saw نیست بچه، saw نیست، saw بشه see saw. 34 بخشید 35 I saw her last night. من اونو دیشب دیدمش. I saw her last night. نگاتیوش چی میشه؟ I didn't see her last night. yes no questionش چی میشه؟ Do you see her last night? نه دیگه، simple past. Did you see her last night? Did you see her last night? Merci. 36 sell sold به معنی فروختن. sell sold. They sold the house. اونا خونه رو فروختن. They sold the house. Next one send. sent به معنی ارسال کردن. My professor sent me an email. My professor sent me an email. استاد من به من یک ایمیل فرستاد. My professor sent me an email. Next one sing sang به معنی آواز خوندن. sing sang. I sang a sing. I sang a song. sorry. I sang a song. من یک ترانه خوندم. song نونه، sang شکل گذشته سینگه. I sang a song. من یک ترانه خوندم. فعل بعدی sit sat به معنی نشستن. 39 my parents sat down. پدر مادرم نشستن. My parents sat down. فعل بعدی sleep به معنی خوابیدن که گذشتش میشه slept. فعل تقریبا معروفیه. sleep slept. I slept late last night. من دیشب دیر خوابیدم. نگاتیوش چی میشه؟ I didn't sleep late. درسته. speak spoke به معنی صحبت کردن. My friend didn't نه منفی نگیم اول. spoke to me about that. دوست من راجب اون با من صحبت کرد. حالا that میتونه اینجا هر چیزی باشه، راجب یه subjective باشه. about that. spoke to me about that. ورب بعدی stand به معنی وایسادن که گذشتش میشه stood. stand up stood up. stand up stood up. we all stood up. we all stood up when the teacher چه اینجوری شد؟ من کار با کیبوردم خیلی بده. came in. ما هممون بلند شدیم وقتی که معلم اومد داخل. we all stood up when the teacher came in. ورب بعدی swim swam. swim swam به معنی شنا کردن. I swam in the river. I swam in the river. من توی رودخونه شنا کردم. next word is swim swam. take took به معنی گرفتن. حالا take کلا معانی مختلف داره. به معنی رسوندن هم معنی میده. مثلا توی این جمله که من می‌نویسم I took her to the hospital. من اونو بردم بیمارستان. I took her to the hospital. And number 45 teach taught. teach taught درس دادن. I'm teaching English. الان دارم انگلیسی درس میدم ولی میتونم این جمله رو بنویسم. I taught English to children. البته من هیچ وقت با بچه‌ها کار نکردم ولی I taught English to children. اگه بخوام راجع به خودم بگم میتونم بگم I didn't teach to children. البته هیچ وقت حالا با بچه‌ها کار نکردم جملهش فرق میکنه. میشه I have never taught to children. ولی حالا اگر بخوام جمله نگاتیوش رو بگم میتونم بگم I didn't teach to children. And I didn't teach children. ببخشید I taught children. تو نمیخواد. I taught English. نه البته چون انگلیش رو داریم وای بچه ببخشید. I taught English to children. چون دارم این مثالا رو از قبل یادداشت نکردم جایی همینجا هرچی که به ذهنم میرسه براتون مینویسم. به خاطر همین طبیعیه که یکم از وقتا confused بشم. فعل بعدی tell told. I told her to calm down. بهش گفتم که آروم باشه. I told her to calm down. I told her
to calm down. ورب بعدی think, thought به معنی فکر کردن. I thought you got lost. من فکر کردم تو گم شدی. I thought you got lost. I thought you got lost. دوباره یه دونه simple past دیگه داریم. got lost به معنی گم شدن. ورب بعدی understand, understood. I understood the lesson. این چند بود؟ شماره number 48. Understood the lesson. من درس رو فهمیدم. ورب بعدی wear به معنی پوشیدن که من یکم بیارم این برتر که شما ببینید. wear به معنی پوشیدن که گذشتهش میشه wore پوشید. She wore a jacket. 49. She wore a jacket. اون یه ژاکت پوشید. She wore a jacket. و آخرین ورب امروزمون write به معنی نوشتن که wrote میخونیمش. wrote. The writer wrote a novel. writer کسی که کارش نوشتنه. A person who writes. wrote گذشته است. The writer wrote a novel. نویسنده یک ناول یا یه دونه رمان نوشت. اوکی. اگه نگاتیو بخوایم بگیم چی میگیم؟ The writer didn't write a novel. درسته. اگه yes no question بخوایم بگیم چی میگیم؟ Did the writer write a novel? من خودم داشتم اشتباه میگفتم. Did the writer write a novel? آیا نویسنده یک ناول نوشت؟ میخوایم بگیم که چی نوشت؟ دبلیو چش کنیم با what. چی میگیم؟ What did the writer write? writer چی نوشت؟ What did the writer write? اوکی. امیدوارم که از این ویدیوی ما لذت برده باشین. ازتون میخوام الان بهتون 10 ثانیه وقت میدم، لیست رو بهتون نشون میدم. ازتون میخوام که 3 تا از این فعل ها یا 4 تا از این فعل ها رو انتخاب بکنید. برای من 4 تا جمله مثل این جملاتی که من نوشتم با شکل گذشته اینها بنویسید و بعد نگاتیوش رو بنویسید، یعنی افرماتیو نگاتیوش رو بنویسید و بعد یس نو کوئسچنش رو برای من کامنت بکنید. اوکی. یه نگاهی به این PDF بندازین. اگر که نیاز دارین این ویدیو رو پاز بکنین که ورب ها رو بهتر ببینین. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. واقعا تلاشم رو کردم که توی این سری ویدیوهای طولانی گرامر سیمپل پست رو کامل براتون تدریس بکنم، هر نکته‌ای که داره عین کلاس. البته خب تو کلاس اینا به شکل دیگه کار میشه چون بچه‌ها هستن که به من جواب بدن، فیدبک بدن، ولی خب توی تولید محتوا ویدیو این اتفاق نمیفته. اما من سعی کردم هر چیزی که لازم بود بهتون بگم. ممنون از اینکه ویدیوی ما رو نگاه کردید. اگر دوستش داشتید یادتون نره لایکش کنید. اگر دوست دارید بیشتر انگلیسی یاد بگیرید حتما کانال ما رو سابسکرایب بکنید، برامون کامنت بذارین، مخصوصا این جملاتی که بهتون گفتم رو برام کامنت بذارین. کامنت های شما قطعا به ما انرژی میده، به خودتون توی روند یادگیری زبان بیشتر میتونه کمک کنه چون ما اینطوری بیشتر میتونیم به شما کمک بکنیم. و تا ویدیو بعدی فعلا خداحافظ.